من باید از سرزمین آدم خارها اومده باشم و تنها موجود از گونه خودم هستم که روی این سیاره وجود داره. این بخشی از جملات ایسیساگاوا، قاتل و آدمخوار ژاپنیه که در این قسمت از رادیو مونولوگ به بررسی پرونده اون میپردازیم. ساگاوا 26 آوریل 1949 در شهر کوبه ژاپن به دنیا اومد. در زمان تولد نارس بود و به اندازه کوچیک بود که در کف دست پدرش جا می گرفت و فرم صورتش هم نرمال نبود. به خاطر همین بود که در بزرگسالی فقط 152 سانتی متر رشد کرد و از بسیاری از مردم کشورش کوتاه‌تر و ضعیف‌تر بود. صداش هم خیلی نازک بود و بچگانه و گاهی زنانه به نظر می رسید. خود ساگاوا میگه من دست و پای ضعیفی داشتم و صورتم زشت بود و همکلاسی ها میگفتن که شبیه آدم فضایی ها هستی. به خاطر همین همیشه عقده زیبایی داشتم و دوست داشتم آدم های زیبا با هم دوست باشن. پدر ساگاوا آدم بسیار ثروتمندی بود و نفوذ سیاسی بسیار خوبی در کشور ژاپن داشت. چون شرایط پسرش رو میدونست، سعی میکرد به معلم‌ها و بعضی وقتا حتی به دوستان ساگاوا پول بده تا بیشتر هوای اون رو داشته باشند. ساگاوا تعریف میکنه وقتی اولین بار در سن 7 سالگی رون همکلاسیم رو دیدم، اونقدر سفید و خوش فرم بود که هوس کردم گازش بگیرم و بخورمش. ولی ترسیدم به دوستم بگم چون میدونستم رابطه‌اش رو با هم تموم میکنه. اون برخلاف ظاهرش هوش فوق‌العاده‌ای در درس خوندن داشت و به سرعت در دانشگاه توکیو قبول شد و در رشته ادبیات انگلیسی مشغول به تحصیل شد. پدرش برای اون یک آپارتمان گرفت و خرج تحصیلش رو داد. اون تعریف میکنه وقتی در توکیو زندگی میکردم یک روز یک خانم بلوند زیبای اروپایی رو دیدم که داشت خرید میکرد. مات و مبهوت رونهای سفیدش شده بودم و دوست داشتم شرایطی پیش بیاد که بتونم اونها رو مزه کنم. متوجه شدم که اون داخل آپارتمانی زندگی میکنه که مادر بزرگم هم اونجا زندگی میکرد. یک روز یواشکی از پنجره کوچیک دستشویی که پشت خونه قرار داشت وارد آپارتمانش که در طبقه همکف بود شدم. دیدم نیمه برهنه روی تخت خوابیده. قصد داشتم با یک وسیله به سرش ضربه بزنم و بیهوشش بکنم تا بتونم با یک چاقو بخشی از رونش رو جدا بکنم و بخورم. همینطور که دنبال یک وسیله میگشتم پام به آباژور گیر کرد و اون بیدار شد و من رو دید و جیغ کشید. چون هیکلش از من بزرگتر بود به راحتی منو گیر انداخت و به پلیس زنگ زد و اونها من رو متهم به تجاوز به عنف کردند و به بازداشتگاه بردند. اما هیچ کس فکر نمی کرد که قصد من خوردن اون زن بود، نه تجاوز. من هم هیچ چیز به اونها نگفتم. اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال بکنید. بعد از دستگیری ساگاوا پدرش در صدد این برمیاد که پسرش رو از زندان خارج بکنه و با نفوذی که داشت حتی اجازه نداد که یک روز هم در زندان بگذرونه و به سرعت پیش زن اروپایی رفت و با پول خیلی زیادی اون زن رو راضی میکنه که از شکایتش صرف نظر کنه و اینطور شد که ساگاوا از این مهلکه فرار میکنه. اون در روز تولد 28 سالگیش برای تحصیل مقطع دکترا در رشته ادبیات تطبیقی به فرانسه مهاجرت کرد و در دانشگاه سوربن مشغول به تحصیل شد. اون تعریف میکنه یه حسی درون من بود که هیچ وقت ارضا نمیشد. حس آدمخواری. من علاقه زیادی به زنهای اروپایی داشتم و زمانی که به پاریس رفتم حس کردم توی بهشتم. خیلی دوست داشتم یک روزی یک زن اروپایی رو بخورم. ذهنم همش درگیر آدمخواری بود و میل به خوردن یک زن از ذهنم بیرون نمی رفت. به خاطر اینکه ساگاوا از طرف پدرش به طور کامل ساپورت می شد، هر شب یک زن روسپی رو به خونه می آورد تا عقده‌های جنسی خودش رو خالی بکنه. با اونها می خوابید ولی به گفته خودش اصلاً دوست نداشت گوشت یک روسپی رو امتحان بکنه و حس می کرد که اونها خوشمزه نیستند. ساگاوا در سال 1981 در یکی از کلاس‌های اشتراکی که در دانشگاه برگزار می‌شد، رن هالتولت رو ملاقات می‌کنه. دختر هلندی 25 ساله زیبایی با اندام درشت و قد 175 سانتی متر. یعنی همون چیزی که ساگاوا همیشه آرزوی اون رو داشت. ساگاوا در تکاپو میفته که با رنه ارتباط برقرار بکنه، اما همیشه جواب رد میشنوه. رنه دختر بسیار باهوشی بود که 3 زبان آلمانی، فرانسه و اسپانیایی رو مسلط بود و از هلند به فرانسه اومده بود تا در رشته ادبیات دکترا بگیره. ساگاوا مبهوت رنه شده بود و آرزو میکرد بتونه با اون بخوابه و قسمتی از بدنش رو بخوره.
اون مرتب به رنه نامه‌های عاشقانه می‌نوشت و به رستوران و نمایشگاه‌های هنری دعوتش می‌کرد. رنه با اون وقت می‌گذروند و یک حس ترحم نسبت به اون داشت و سعی می‌کرد باهاش دوستی بکنه. ولی هر وقت ساگاوا حرف رابطه رو پیش می‌کشید، رنه اون رو پس می‌زد. به خاطر همین ساگاوا تصمیم گرفت اعتماد رنه رو از قبل بیشتر به خودش جلب کنه تا بتونه اون رو به خونش بکشونه. اون به رنه پیشنهاد داد که بهش زبان آلمانی یاد بده و در عوض دستمزد 2 برابر معمول رو بهش پیشنهاد کرد. از بخت بد رنه قبول میکنه و چند جلسه‌ای به خونه ساگاوا میره و ساگاوا هم عادی برخورد میکنه تا اعتماد رنه رو جلب بکنه. اون تعریف میکنه: یک روز کلاسم با رنه تموم شد، جایی که اون نشسته بود رو بوسیدم و لیسیدم و با خودم عهد بستم که باید رنه رو مال خودم بکنم و بخورمش. در 11 ژوئن 1981 ساگاوا رنه رو به صرف شام به خونش دعوت میکنه و از اون میخواد که یک شعر آلمانی رو که مورد علاقه اون بوده رو بخونه تا ساگاوا بتونه اون رو ضبط بکنه و برای خودش نگه داره. رنه هم که دیگه به ساگاوا اعتماد داشت قبول میکنه و به خونش میره. ساگاوا در چای رنه مقداری ویسکی میریزه و بعد از اون شروع به صحبت میکنه و این بار جدیتر از همیشه برخورد میکنه و به رنه میگه: من واقعا تو رو از صمیم قلب دوست دارم. بیا امشب که پیش هم هستیم با هم بخوابیم و از فردا یک رابطه عاشقانه رو شروع بکنیم. رنه این بار هم مثل همیشه قبول نمیکنه و میگه: اینو توی گوشت فرو کن که ما فقط با هم دوستیم و اگر علاقه داری این دوستی ادامه پیدا کنه دیگه این پیشنهاد رو به من نده. ساگاوا قبلا همین حرفا رو از رنه شنیده بود ولی فکر میکرد که این بار میتونه روی اون تأثیر بذاره که متاسفانه موفق نشد. چاره‌ای نبود. به ظاهر قبول کرد و به رنه گفت که دیگه این درخواست رو ازت نمیکنم و با من دوست بمون. رفت کتاب شعر آلمانی رو آورد و به رنه داد و از اون خواست که پشت میزش بشینه تا اون بتونه صداش رو ضبط بکنه. همونطور که مشغول شعر خوندن بود و صداش داشت ضبط میشد، ساگاوا به آرومی از داخل کمد یک اسلحه کالیبر 22 که از قبل جاسازی کرده بود رو در میاره و به پشت سر رنه نشونه میگیره و شلیک میکنه. رنه در دم تموم میکنه. ساگاوا وقتی شلیک میکنه شروع به صحبت کردن با رنه میکنه. انگار نه انگار که آدم کشته. بهش میگه که من چندین بار از تو خواستم که با من باشی اما تو به من اعتنا نکردی. همونطور که داشت حرف میزد ناگهان حس کرد که کف اتاقش رو خون فرا گرفته و چون از خون میترسید از حال رفت و روی تختش افتاد. خودش میگه من خواب دیدم که اون زنی که میخواستم آماده خوردنه و از شوق این اتفاق از خواب بیدار شدم و متوجه شدم که همه چیز حقیقت داره و اون زنی که دوست دارم آماده خوردنه. اون تعریف میکنه: همونطور که از شدت خوشحالی مثل یک بچه شده بودم و اشک شوق میریختم، لباسهای رنه رو از تنش در آوردم و اون رو کاملا لخت کردم و با اون رابطه جنسی برقرار کردم. بعد از اون خواستم به آرزوی همیشگیم یعنی خوردن انسان برسم و گوشتش رو مزه کنم. خواستم از باسن شروع بکنم. گاز گرفتم اما فکم به شدت درد گرفت و نتونستم هیچ قسمتی از گوشت اون رو پاره بکنم. رفتم و یک چاقوی کوچک میوه خوری آوردم و سعی کردم قسمتی از باسن رو ببرم. انتظار داشتم به گوشت قرمز برسم اما به بافت زرد رنگی رسیدم که مثل دونه‌های ذرت بود. متوجه شدم که این چربیه و باید برش عمیق‌تری بزنم که به گوشت برسم. فهمیدم که این چاقوی کوچیک نمیتونه من رو به خواستم برسونه. رفتم و از فروشگاه یک چاقوی مخصوص قصابی خریدم. یک برش عمیق دادم و به گوشت قرمز رسیدم. انقدر هیجان داشتم که به یاد ندارم با چاقو بخشی از گوشتش رو کندم یا با دست. همون لحظه اون رو توی دهنم گذاشتم. هیچ وقت اون لحظه رو فراموش نمی کنم. به خوشمزدگی و لذیذی سوشی بود و توی دهن آب می شد. همونجا با خودم گفتم چرا زودتر این کار رو انجام ندادم و این همه سال صبر کردم. ساگاوا بعد از اینکه بخشی از جون رو میخوره، قسمت‌هایی از بدن رنه رو جدا میکنه و توی یخچالش قرار میده تا برای چند روز بتونه از گوشت رنه لذت ببره. اون شب کنار رنه میخوابه و با خودش میگه فردا باید از شر جسد خلاص بشم چون هوا گرم بود و جسد به سرعت فاسد میشد. اما فردا که بیدار میشه نمیتونه از جسد دل بکنه و یک روز کامل دیگه هم جسد رو نگه میداره و باهاش چند بار رابطه جنسی برقرار میکنه. اون تعریف میکنه بعد از 2 روز دیدم که مگس‌های بزرگی دور رنه چرخ میزنن. فهمیدم که دیگه باید جسد رو از خونه بیرون ببرم.
از قبل به همه جاش فکر کرده بودم. 2 چمدون بزرگ تهیه کرده بودم که جسد رو توی اون بذارم. با همون چاقوی قصابی بدنش رو تکه تکه کردم که برای من که جثه ضعیفی داشتم کار بسیار سختی بود. قطعات رو مرتب داخل چمدون‌ها جا دادم و روش رو با پارچه پوشوندم. چون حمل این 2 چمدون برام خیلی سخت بود، به راننده تاکسی گفتم که در حمل اونها بهم کمک بکنه. راننده به محض اینکه چمدون‌ها رو بلند کرد، به شوخی به من گفت: اوه چقدر سنگینه، توشون جسد گذاشتی؟ من هم با لبخندی گفتم نه، فقط چند تا کتابه. به پارک روبروی دانشگاه رفتم. اونجا یک دریاچه وجود داشت و قرار بود چمدون‌ها رو توی دریاچه بندازم. یکی از چمدون‌ها رو در کنار یک درخت گذاشتم و اون یکی رو که خیلی سنگین بود کشون به سمت دریاچه بردم. از شانس بد من آدم‌های زیادی در اون تایم اونجا بودند و این من رو مضطرب می‌کرد. نزدیک دریاچه بودم که صدای 2 نفر رو شنیدم که دارن با هم صحبت می‌کنن. یکیشون به من گفت: آقا این چمدون مال شماست؟ برگشتم و دیدم 2 نفر بالای چمدون کنار درخت هستند. من بدون فکر جواب دادم: نه مال من نیست. که اگر جواب مثبت داده بودم به احتمال زیاد اونها بیخیال می شدن و در چمدون رو باز نمی کردن. به محض اینکه گفتم نه، اونها در چمدون رو باز کردن و فریاد کشیدن و یکی از اونها به من خیره شد و فریاد زد: قاتل! من که واقعا ترسیده بودم چمدون دوم رو رها کردم و پا به فرار گذاشتم. وقتی به خونه رسیدم متوجه شدم که ماه عسل تموم شده و باید از لحظاتی که دارم با گوشت رنه لذت ببرم و شروع به خوردن بخش دیگه‌ای از اون کردم. پلیس به محل حادثه میرسه و 2 چمدون رو پیدا میکنه که قطعات یک جسد توشه که بخش‌هایی از جسد هم مفقود شده. به تحقیق میپردازه و راننده تاکسی رو پیدا میکنه و راننده هم میگه: بله، من یک مرد آسیایی رو سوار کردم که 2 چمدون بسیار سنگین داشت. من فکر میکردم میخواد به ایستگاه قطار بره، ولی اون کنار پارک پیاده شد. پلیس آدرس رو از راننده میگیره و همون شب به خونه ساگاوا میره. ساگاوا دردم با خونسردی اعتراف میکنه و میگه: من دوستش داشتم، کشتمش و خوردمش. پلیس باقی مانده جسد رو در یخچال و فریزر ساگاوا پیدا میکنه. وقتی اون رو دستگیر میکنن تحت نظر 3 پزشک روانشناس قرار میگیره و اونها تایید میکنن که ساگاوا یک بیمار روانیه و قاضی دستور میده که ساگاوا تحت مدت نامعلومی در بیمارستان روانی تحت مراقبت ویژه‌ای بستری بشه و به هیچ عنوان آزاد نشه. اما پدر پولدار ساگاوا بیکار ننشست و باز هم دست به کار شد و گرونترین وکیل فرانسه رو برای ساگاوا گرفت که نفوذ بالایی در بین قضات فرانسه داشت. اون از یک ترفند بسیار منطقی استفاده کرد و گفت: چرا باید هزینه درمان یک آدم ژاپنی دیوانه رو از جیب مردم و دولت فرانسه بدیم؟ ساگاوا رو به کشور خودش برگردونید که باقی حکمش رو اونجا بگذرونه. قاضی پرونده هم قبول کرد و ساگاوا به ژاپن فرستاده شد و شرط دولت فرانسه این بود که هیچ وقت به فرانسه برنگرده. پدر ساگاوا اون رو به یک بیمارستان روانی خصوصی فرستاد و اون 15 ماه در اونجا بستری بود. بعد از این مدت دکترهای ژاپنی که تحت تأثیر پول پدرش قرار گرفته بودند گفتند که ساگاوا دیوانه نیست و فقط مقداری شروره و از بیماری 2 شخصیتی رنج میبره. و با این تاییدیه پزشکی اون آزاد شد و بهونه دولت ژاپن این بود که قاضی‌های فرانسه هیچ حکمی رو برای ساگاوا در نظر نگرفتن. پس جرمش هم ثابت نشده و فقط به اون لقب روانی دادن که پزشکان ژاپن هم اون رو رد کردند. جالب بود که برای همه دنیا این مشخص بود که ساگاوا انسانی رو کشته و خورده، پس حتما جرمی مرتکب شده، ولی نفوذ بالای پدر اون کاری کرد که رفع اتهام بشه. اون در سال 1986 یعنی 5 سال بعد از خوردن رنه آزاد شد و به جامعه برگشت. و جالب اینجا بود که 10 سال بعد از قتل رنه ساگاوا در ژاپن معروف شده بود. 20 تا کتاب نوشت و در چند فیلم پورنوگرافی بازی کرد و نقاشی‌های زیادی کشید که در بازارهای هنری ژاپن به قیمت بالایی به فروش می‌رفتند. اون کتاب کمیکی هم از داستان خوردن رنه نوشت و در بازار ژاپن منتشر کرد و مصاحبه‌های زیادی با شبکه‌های مختلف انجام داد. اون در بخشی از یکی از این مصاحبه‌ها میگه: من 61 سالمه و شدیداً نگرانم، چون آدم بسیار منحرفی هستم و هیچ وقت نمیتونم میلم به آدم خواری رو کم بکنم و تنها کاری که برای کنترل اون میکنم خودارضاییه و اگر این کار رو انجام ندم این میل برمیگرده و من رو خیلی میترسونه.
ایسیساگاوا پس از گذشت بیش از 40 سال از کشتن و خوردن رنه در 24 نوامبر سال 2022 به دلیل ابتلا به بیماری سینه پهلو در سن 73 سالگی درگذشت. خیلی ممنون که تا پایان ویدیو همراه ما بودین. اگر از ویدیو خوشتون اومده لطفاً لایک بکنید و برای دوستانتون ارسال بکنید. موضوعاتی رو که دوست دارین ما برای شما ویدیو بسازیم در کامنت به ما اطلاع بدین.